3 ماه پیش به دنبال خراب شدن این منزل‌ها در مناقشه مرزی، ده‌ها نفر آمادگی خود را برای رسانیدن کمک بیان کردند. نمایندگان جامعه شهروندی برای جمع‌آوری کمک‌ها صورت حساب هم کشادند، ولی مقامات تصمیم را از دست جامعه شهروندی گرفته هشدار دادند که مبلغ‌های خیریه برای ضرر دیدگان تنها به صورت حساب مخصوص وزارت مالیه گذرانده شود. ریاست خزانه‌داری چون حساب کشادیم و حتما رسمی هم به سازمان‌های بین‌المللی برای دستگیری کردن نفرایی که از این مناقشه‌ها گوییم که آسیب دیدن، خسارات دیدن، خب مراجعت رسمی کردیم، کاربری کرده ایستادیم که در این سمت هم یگان مبلغ‌های ضروری جلب شوند که دسترس شوند مبلغ‌ها. پاسخ‌های وزیر مالیه و معاون اولش درباره کمک‌های وارد شده از هم فرق می‌کرد. من فکر می‌کنم که ما اونقدر مبلغ زیاد در این صورت حساب جلب مبلغ وارد نشدند. وارد نشده است تا امروز. بله. اظهارات معاون اول وزیر درباره وارد نشدن مبلغ به صورت حساب در حال صدا داد که نمایندگان جامعه شهروندی برعکس این را میگویند. رجب میرزا روزنامه‌نگار و مسئول گروه فیسبوکی اخبار برای افکار گفت به صورت حساب وزارت مالیه 10,000 سامانه گذرانیدند. به تاکید روزنامه‌نگار تنها ناباوری باعث شد که مردم از دادن مبلغ خیریه به دست مقامات خودداری کردند. و چون دیدن که حسابات نمیتن شفافیت نمیکنه این مردم مبارزه کردن. پیش از آن تامین کردن شفافیت. مثلا در مثال ما بدخشان دیدیم که هر روز مردم رای میدادن، خود مقامات حسابات میدادن و مردم هم یعنی مطمئن بود که هر پولی که وارد میشد به همین حساب به کجا صرف میشد و این باوری مردم. در مناقشه خونین آخر ماه اپریل در مرز تاجیکستان و قرقیزستان 10 منزل از هر دو طرف ویران شدند. اول ماه ایول مقامات تاجیک چندین خانه‌های ضرر دیده را دوباره بنیاد کردند. مولا رجب یوسف شهلای عبدالله، آزادی دوشنبه. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. زمینه یا اپ ما را بگیرید.